آها تاقی هر جا برم جلد رپم مثل کفترم برمیگردم سراغ شعر و دفترم به خاطر اهدافم منو کردم مسخرم پس بهم حق بده میکروفونو پس دادم هر رویام این بوده از بچگی الانم به شرایطش داره بستگی بسته دیگه این همه دویدن و خستگی چون این راه لعنتی واسم دیگه بسته نی مرد انگار شدم معتاد بهش تاقی واسه آدمای محتاج روش پرسیدن تا کجا ادامه میدی بهشون جواب دادم خب تا بهشت اگه میخوام ازم تمجید کنم باید تمرین کنم تا که تبدیل بشم اون آدم ماهری که تثبیت شده است نزدیک شدم بهش ولی هنوز مونده من آمادم و همه چیز تنظیم شده است هیچ وقت کم نمیاره این نفس بهم گفتم باید بالا برم و والا بشم و دارا و صاحب کالا بشم اونقدر که روز توی بالای شهر به چرخم و صدام بشه آوای شهر ولی گفتم نه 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 من باید درگردم سر عهدم یعنی بخونم از مردم مظلوم حتی اگه تانک رد بشه از روم بازم صدا میمونه توی سیستم مردم تا روزی پخش بشه بلندگو جنگجولات اون کامی فقراست گنگ بخونم انصاف نیست پشتانن چون که قهرمانای واقعی یا توی قبرستون یا توی زندانن سالها سینه من صاحب اسرار شده بر صدای این سکوت سالار و سردار شده در سراسر سادگی سر و سیاست دارد صد سخن مسبب صحت ابصار شده هر کس از شعر و شور گوید بگیرند سخرش ندهند ارزش ادب او را ببینند سفرش گر ضیافت داشت و پر بود تاج کنند او را به سر گر نبود تحقیر شوی هرچند که باشی با هنر باحال بودش داستان و هنر خیلیا توی راه اسطوره شدن دلیلش این بود با مردم بودن برعکس اونا که مزدور شدن باحال بودش صحنه تئاتر هر روز تمرین و هر روز نشاط موقع اجرام رسالت داشت تا یه نفر اومده بود تماشات لذت بود سختی هم زیاد رنج کشیدن به هنرمندا میاد در عوض یه اثری میسازی که ممکنه تا سالیان سال نره از یاد مقصد من آرمان من بود داشت سختی توی داستان من بود داشت هر جایی که مغرور شدم شاکی بودم که باستاب من کو اونا که قول و کمک دادن موقع سختی ها وایسادن اون دور بعدم اومد همیشه دستور ولی غرور رو کنار گذاشتم و زوم کردم روی اهداف نابم تمرین و شرافت با هم ترکیب شدن و دیدم توی شتابم باید به حساب خودم میرسیدم قبل این که برسه روز حسابم سالها سینه من صاحب اسرار شده بر صدای این سکوت سالار و سردار شده در سراسر سادگی سر و سیاست دارد صد سخن مسبب صحت ابصار شده هر کس از شعر و شعور گوید بگیرند سخرش ندهند ارزش ادب او را ببینند سفرش گر ضیافت داشت و پر تاج کنند او را به سر گر نبود تحقیر شوی هرچند